امشب در 24 ادامه مخالفت‌ها با مذاکره همزمان با تاکید خامنه‌ای بر توسعه برنامه موشکی. یعنی اسرائیل مثل غزه بیاد راحت بمباران کنه و بزنه بره، ما هم هیچی نگیم. مسعود پزشکیان میگه ترامپ به بهانه مذاکره به دنبال زمینگیر کردن جمهوری اسلامیه. 3 ساعته که برق ما رفته، خونه شده این یخچال. اعتراضها به خاموشی‌های گسترده در سراسر کشور، ناتوانی حکومت ایران در تامین ابتدایی‌ترین نیازهای مردم. A $2 trillion deficit, and if we don't do something about this deficit, the country's going back. و جلسه کنگره آمریکا برای رسیدگی به سازمان کارآمدی دولت 1 روز بعد از فرمان ترامپ برای افزایش قدرت ایلان ماسک. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رهبر جمهوری اسلامی ساعتی پیش در دیدار با فرماندهان نظامی قدرت دفاع ایران رو زبان زد و موجب هراس دشمنان خونده. علی خامنه‌ای 4 ماه بعد از حمله اسرائیل به سامانه‌های پدافندی و تأسیسات تولید موشک بالستیک ایران گفته دوستان ایران به این قدرت بالن و همینطور بر لزوم توسعه برنامه‌های موشکی و نوآوری در این زمینه تاکید کرده. در مورد مثلا حالا دقت موشک من باب مثال یه چیزی رو، یک حدی رو برای خودمون در نظر گرفتیم، حالا احساس میکنیم این حد کافی نیست، باید بریم جلوتر. این نکته اول، باید پیشرفت ادامه پیدا کنه. سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. سمیرا، اگر 1 هفته 10 روز پیش تصور بر این بود که شاید روزنه‌ای از احتمال مذاکره وجود داره، الان می‌بینیم که از دو طرف همینطور تنش داره بالا و بالاتر میگیره. همینطور داره بالاتر میگیره، مخصوصا همین صحبت‌های علی خامنه‌ای که الان شنیدیم راجع به دقت موشک‌های جمهوری اسلامی. خواسته علی خامنه‌ای برای پیشرفت بیشتر در حوزه موشک‌های بالیستیکی، اصلا این بازدیدی که 1 ساعت امروز از این نمایشگاه تازه‌های نظامی و دفاعی انجام داده، همه اینها اینجا در رسانه‌های ایالات متحده هم پوشش خبری گرفته و داره زیر سایه تهدیدات دونالد ترامپ انجام میشه. یعنی اینه که باعث میشه که این تنش ها رو ما بخوایم به راحتی بگیم داره بیشتر و بیشتر میشه، به خاطر مشخصا همین صحبتایی که علی خامنه‌ای کرده. الان در این شرایط به جای پیدا کردن راه حلی برای حل این بنبست، برای بیرون آمدن از این بنبست، راجع به پیشرفت‌های بیشتر نظامی صحبت داره میشه. اینجا و آنجا از سوی مقام‌های مختلف جمهوری اسلامی هم داریم میشنویم که دارن یک انتقادی از دونالد ترامپ میکنن مبنی بر اینکه شروط ترامپ شروطی هست که میخوان جمهوری اسلامی رو خلع سلاح بکنند. ما از شروط آقای ترامپ خبر نداریم. چیزی اینجا در ایالات متحده به شکل رسمی تایید نشده که چه چیزهایی از جمهوری اسلامی خواسته به عنوان پیش شرط برای مذاکرات. خودش معتقده که این مذاکرات پیش شرطی نداره و او راحت میتونه وارد انجام هر گونه مذاکره با جمهوری اسلامی بشه. اما در داخل ایران دارن از این پیش شرط‌ها صحبت میکنن، راجع به سلاح‌های متعارف، راجع به توان موشکی، توان هسته‌ای، و در این فضاست که علی خامنه‌ای از پیشرفت بیشتر در تسلیحات نظامی داره صحبت میکنه. گذشته از علی خامنه‌ای آقای پزشکیان هم صحبت کرده، مقام‌های مختلف، آقای احمدیان، خادمی، رئیس سازمان اطلاعات سپاه، همگی یک کاسه میگند که عبث هست مذاکره کردند با ایالات متحده. بخشی از صحبت‌های آقای پزشکیان رو فرداد بریم با هم بشنویم. همون غزه بالای 50,000 زن و بچه و پیر و جوان رو با بمب‌های خودشون زیر آوار کشتند و شهید کردند. در لبنان، در سوریه، در منطقه. بعدم میگه ما میخوایم تو دعوا نشه ایران تروریسته، ایران بیاد ترور نکنه، ما مشکل نداریم. بعدم میگه شما نباید موشک داشته باشید، نباید تسلیحات داشته باشید، نباید امکانات. یعنی اسرائیل مثل غزه بیاد راحت بمباران کنه و بزنه بره، ما هم هیچی نگیم. بعد پشت تریبون میگه من اومدم به اصطلاح میخوام با ایران مذاکره کنم.
از اون ور تمام راه ها رو داره میبنده. هر تصمیمی لازمه برای اینکه ما رو زمینگیر بکنه میگیره، دستور میده، با دنیا دعوا میکنه، با ایرانیا معامله نکنید. از اون ور میگه ما میخوایم مذاکره کنیم. تو اگه مرد مذاکره ای چرا این کارا میکنی؟ فرداد، این صحبت‌های آقای پزشکیان این انتقادیه که پیشتر هم مطرح کردن مقام‌های دیگر جمهوری اسلامی که اگر که بحث مذاکره است، اگر که خواهان این هستید که با ما بنشینید، چرا همزمان این کارزار فشار حداکثری رو دارید کلید میزنید؟ کارزاری که به هر حال هم درش بحث تحریم‌های نفتی به صفر رساندن صادرات نفت ایران وجود داره و هم این که مجوزهای کلی در رابطه با تجارت‌های گوناگون. اگر این مجوزی از سمت وزارت خزانه‌داری وجود داره که بخش‌هایی رو مشخصاً صادرات کالاهای مثل کالاهای بشردوستانه مثل دارو و مثل غذا رو به جمهوری اسلامی به داخل ایران بازگذاشته، این مجوزها برن بازبینی بشن. همه اینها در اون یادداشت ریاست جمهوری آمده امضا شده. مقام‌های جمهوری اسلامی میگن که آقای ترامپ اگر که میخواد با ما مذاکره کنه نباید این رو امضا میکرد، ولی ما از سمت آقای ترامپ میدونیم که یک سیاست خارجی مد نظرش هست و این رو مو به مو اجرا کرد. سیاست خارجی که شبیه اون چیزی است که تکه کلام روزولت بود و اون هم سیاست خارجی چماق بزرگ در اصطلاح بهش میگن و جمله‌ای که همیشه او میگفت این بود که نرم خو و آرام صحبت کن ولی یک چماق بزرگ رو همیشه با خودت حمل بکن. این رو آقای ترامپ بیشتر اعلام کرده که بهش علاقه داره. در روزی هم که یادداشت ریاست جمهوری امضا میکرد در زبان بسیار نرم خو بود و میگفت من دلم نمیخواد این کارو بکنم، خوشحال نیستم از اینکه دارم این رو امضا میکنم، ای کاش که اصلا از این مفاد یادداشت ریاست جمهوری استفاده نکنم. این رو میگفت ولی در عمل آنچه که امضا کرد تحریم‌های سفت و سختی علیه جمهوری اسلامی خواهد بود. در چنین فضای تنش‌ها داره افزایش پیدا میکنه. فاکس یک مقاله رو منتشر کرده به قلم ربکا گرانت، زنی که سوار اون بمب افکن‌های بیتو شده، راجع به اینکه اگر جمهوری اسلامی به سمت سلاح هسته‌ای بخواد بره و ما بدونیم که نزدیک شده، بیتو هاست که در آسمان ایران به پرواز در خواهند آمد، بیتو هاست که میتونند نتنز و فردو تأسیساتی که جمهوری اسلامی در اونجا داره اورانیوم غنی‌سازی میکنه رو به راحتی میتونن با بمب‌های سنگرشکن نابود بکنند. ممنونم از تو. همکارم سمیرا قرایی در وزارت خارجه آمریکا از واشنگتن دی سی. علیرضا نامور حقیقی تحلیلگر سیاسی از تورنتو با ماست. آقای نامور حقیقی، اگر در روزهای اول سخنرانی‌های اول خامنه‌ای شک و تردید کجا او ایستاده، آیا به دنبال مذاکره این اهرم‌هایی برای چانه زنی است، الان به نظر داره روشن و روشن‌تر میشه که هیچ روزنه‌ای برای مذاکره رو داره باز نگه نمی‌داره. بله، با سلام خدمت شما جناب فرزاد گرامی و بینندگان محترم. بله، میگم که دو تا برداشت بود. یه برداشت این بود که این امکانات رو فراهم آورده برای اینی که یک کارتی باشه در دست مذاکره کنندگان. بعضی دیگه هم معتقدن نه، این دیدگاه‌های آقای خامنه‌ای در مورد نحوه نگاهش به زندگی، به مناسبات بین‌الملل، این امکان مذاکرات از بین برده. به خصوص اینی که شرطی هم نذاشت، یعنی میتونست بگه اگر و آنگاه اگر اینجوری بود اون وقت میشد مذاکره کرد و این چون اگر رو هم مطرح نکرد، بیشتر نظری که معتقدن زمینه رو از بین برده افزایش پیدا کرده، در حالی که هفته قبلش در مورد معامله صحبت کرده بود. در آذر 1400 که مجوز مذاکراتی به آقای علی باقری داده بود، تفاوت گذاشت بین مذاکره و توافق. گفت که مذاکره مشکلی نداره، مهم اون توافق یا سازشی است که علیه منافع و امنیت باشه. بنابراین به نظر میرسه که این بار موضع تندی گرفته. دلیلش هم چند تا چیز است. ببینید، یکی از چیزایی که بدفهمی دارن در ایران این است که تقاضاهای طرف مقابل، خواسته‌های طرف مقابل رو که میخواد بهش دست پیدا کنه به عنوان شرط مذاکراتی گذاشتن. نه، این تقاضاهای آقای ترامپ مدل مذاکراتیش همین است که حد اکثر امتیازات رو میخواد طلب کنه تا ببینه چه میزان رو میتونه به دست بیاره. در این حال صحبت‌های پاندولی میکنه، مبهم میکنه، متفاوت صحبت میکنه. همین کار رو انجام میده که طرف مقابل رو بتونه تحت تاثیر قرار بده یا گیج کنه تا بتونه امتیازات بیشتری بگیره. این تقاضاها رو به عنوان پیش شرط مذاکراتی گذاشتن، در حالی که همین چیز نیست. یعنی شما میتونید مذاکره میرید، تقاضاهاشون رو میگید، شما تقاضاهاتون رو میگید، اگر
توافق بخواد انجام بگیره انجام میگیره، اگر هم نگیره خب میاد اعلام میکنه ما مذاکره کردیم انجام شد. این دوتا رو کاملا بدفهمی میکنن. تو صحبت آقای پزشکیان هم کاملا مشخص بود بیشتر که از این موضوع نداره، یعنی تقاضاهای طرف امتیاز رو به عنوان پیش شرط گذاشتن، در حالی که آمریکا پیش شرط نذاشته بود. در سری قبل مثلا آقای دولت جورج بوش پیش شرط گذاشته بود، یا اون موقع ایران پیش شرط گذاشته بود که آمریکایی‌ها تامین کنن که مثلا ما در دولت آقای جورج بوش که ما آمریکا حمله علیه ایران نمیکنه، که حتی جورج بوش این حاضر نشد این تضمین بده. ولی با این حال شما نگاه کنید در ارتباط با دولت بایدن هم که همه کارا رو می‌خواست انجام بده و همه هیچ کدوم این شرطا رو نداشت، اینا با دولت بایدن مذاکره هم نکردن. حتی موقعی که اومد سر کار آقای خامنه‌ای ممنوع کرد که مذاکرات کارشناسی انجام بده. این یه نکته دوم تناقضاتی است که اینا دارن. ببینید آقای خامنه‌ای در گفتگو با گروه حماس مذاکره کنندگان حماس رو کارشون رو موفق دونست و گفت که بسیار کار درستی بود، کار موفقی بود و تونست از رنج مردم فلسطین کم کنه. خب اینا اومدن با اسرائیلیا مذاکره کردن که 50,000 نفرشون کشتن. دقیق می‌فرمایید؟ اگر حماس مذاکره کنندش کار موفقیه، خب ایرانی‌ها میتونن مذاکره کنن که رنج مردم ایران کم کنن. خیلی ساده است دیگه. منطق شما متوجه نشدم. اگه اون مذاکره کننده کارش درست بوده، پس اون اگر میتونی شما با اسرائیل که همچین اقدام انجام داده مذاکره کنی، این هم نکته دوم. نکته سوم اون پارادایمی است که به نظر مثل آقای خامنه‌ای همچنان مردده، به این معنی که یه پارادایمی داره که مسئله مبارزه با استکبار، نابودی فلسطین، این سنجاق شده و پیروزی مقاومت، این جبهه مقاومت، این اون سنجاق شده به اون اندیشه‌ای که داره و فکر میکنه که این برنده است. حالا یه بخشش مربوط به محاسبات غلط در تحلیل روابط بین‌الملل، یه محاسبات غلط در مورد توان ایران و محاسبات غلط در مورد توان طرف مقابل، و از همه مهمتر این است که فکر میکنه که خب جامعه این مسیر رو حمایت میکنه. من فکر میکنم اینم عنصر سومه. در این حال اگر دقت کنید تقاضاهای زیادی در اجتماع وجود داره که ایران باید مذاکره کنه. اینو شما در تظاهرات شب 22 بهمن متوجه شد، یه عده‌ای در مقابل الله اکبر شعار سیاسی دادن که همیشه اتفاق نیفتاده بود. فضای نخبگانی کشور هم بحث مذاکره است و از همه مهمتر این دولتی که حالا آقای پزشکیان حرفش رو عوض کرده، این با شعار مذاکره و بیرون آوردن ملت از قفس رأی آورده. اصلا اگه این نبود رأی نمی‌برد. بنابراین و دو تا آدمی که بیشترین نقش رو داشتن، هم آقای صناعی هم آقای ظریف، الان ساکتن، در حالی که آقای ظریف در داووس گفت که ما مذاکره می‌کنیم اگر طرف جدی باشه، واقع نگر باشه و متمرکز باشه. بنابراین اون چیزی که هست، من فکر می‌کنم بعد از مدتی ایران یا مجبور میشه بحث مذاکره دوباره بیاد بالا، یا اگر نخواد سیاست نه مذاکره نه جنگ، حتما منجر به تقابل و جنگ میشه. مضافاً بر این که عدم مذاکره رو اروپایی‌ها هم تاثیر منفی خواهد گذاشت و عملاً مکانیزمش هم فعال میشه که اینم جزء خط قرمزای ایران بود و معلوم نیست که حکومت با چه چشم‌اندازی بخواد وارد همچین لابیرنتی میشه، اونم در شرایطی که کمبود انرژی هست، کمبود امنیت بهداشتی کشور تو خطر به خاطر کمبود تجهیزات. معلوم نیست با چه تصویری دارن همچین مسیر رو طی میکنن. مضافاً برای که آقای خامنه‌ای مسئله جانشینی هم براش مهمه، قطعاً تو مسئله جانشینی با آینده کل نظام هم تاثیر منفی خواهد گذاشت. من فکر میکنم در نهایت احتمالاً یه تغییرات دستفرمانی داشته باشیم، ولی حوالی عید یا بعد از عید. آقای نامور حقیقی، میخوام یه تیکه دیگه از صحبت‌های امروز خامنه‌ای رو پخش کنم. این صحبت‌هاش، حرفای اخیر مسعود پزشکیان در مخالفت با پیشنهاد مذاکره ترامپ رو تایید کرده و گفته اون حرف دل مردم ایران رو زده. مکمل این حرکت بزرگ مردمی هم سخنان صریح و راهگشای رئیس جمهور محترم بود که از زبان مردم سخن دل مردم رو بیان کرد و اون چیزی که لازم بود ایشون بیان کنن گفتند. آقای نامور حقیقی، به گمانم قمار برای نظام جمهوری اسلامی اینه که این عدم آیا به رویارویی شد یا میتونه تنش رو بالا ببره ولی این 4 سال رو سپری بکنه. والا من فکر میکنم 3 تا موضوع هست که حتما ایران وارد درگیری میکنه.
یکی سنجاق کردن بحث ایران به بحث فلسطین، یعنی همین ملاقاتی که با مقامات حماس داشتن این روز پنجشنبه بوده. اون فکت شیت هم فکر میکنم پنجشنبه منتشر شد، چون آقای ترامپ سه‌شنبه صحبت کرد ولی فکت شیت رو روز پنجشنبه منتشر کرده و اینا قطعا احتمالاً برنامه شده. این اصرار به این که فلسطین پیروزه و ایران نقش پیشقراولی داره در مورد مسئله فلسطین و هم سری قبل بعد از حماس هم الان ایران سرمایه‌گذاری سنگینی کرده روی موضوع و این خب بسیار خطرناکه، حتما مسئله ایجاد میکنه به خصوص در ارتباط با اسرائیل و ایران. نکته دوم بحث همین غنیسازیه که حکومت مشخص نیست میخواد چیکار بکنه، میخواد باهاش بمب بسازه که عملا هیچ کاری نکنه، اگه میخواد بمب بسازه باید راه دیگه اتخاذ کنه و اگر میخواد باهاش امتیاز بگیره خب باید مذاکراتش رو شروع کنه، بدون مذاکره که نمیتونه امتیاز بگیره. بنابراین من فکر میکنم که یا بایستی قبول کنن مذاکره کنن، توی مذاکره هم باید روشن باشن برای اینکه بتونن در مورد غنیسازی، در مورد مسائل منطقه، بحث نابودی اسرائیل، جمهوری اسلامی باید به تغییر راهبردی دست بزنه وگرنه حتما من مطمئنم که به درگیری خواهد شد. درگیری هم الزامی نداره با چیزای بزرگ شروع بشه، میتونه با خرابکاری‌های محلی، درگیری‌های کوچیک منطقه‌ای شروع بشه و دائما یه دفعه بزرگ بشه، مضافاً برای اینکه من فکر کنم اسرائیل و آمریکا این بار اقدامات سورپرایزی عملیاتی خواهند داشت برای اگر مطمئن باشن که ایران نه توافق میکنه نه با اروپایی‌ها نه با اینا و در برنامه غنیسازیش ادامه خواهد داد و سیاست حمایت از حماسش رو ادامه داد، حتما اقدامات عملیاتی انجام خواهد داد که اونم خب طبیعتاً اگر ایران جواب بده به جنگ منجر میشه، اگر هم جواب نده که غنیسازی و امکانش از بین رفته. یعنی در واقع اونا رو هیچ کدوم تبدیل به نقد نکرده که من مطمئنم پاسخ میدن و روی این دارن کار میکنن. در نتیجه اگر تغییر راهبرد ندن قطعاً ایران وارد یک درگیری بدون چشم انداز مشخصی خواهد شد. ممنونم از شما. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو کانادا. بعضی از پیام‌های رسیده به ایران اینترنشنال از نقاط مختلف ایران خشم و نارضایتی از قطعی گاز و برق و تعطیلی‌های مداوم در نقاط مختلف کشور رو نشون میده. همزمان برای سومین شب بسیاری از معترضان در دهدشت به خیابان اومدن و علیه حکومت شعار سر دادن. قطعی برق به ترافیک سنگین در بعضی بخش‌های پایتخت و شهرهای دیگه و همینطور تعطیلی گسترده کسب و کارها منجر شده در واکنش وزرای نفت و نیرو دیگری رو مسئول این قطع برق میدونن و معاون اجرایی رئیس جمهوری هم از مردم به خاطر قطع برق ناگهانی عذرخواهی کرده. این وضعیت ما رو نگاه بکنید. دیشب تا ساعت 10 شب برق نداشتیم. اعلام کردن تو مدارس که به خاطر که انرژی سوخت ندارن بچه‌ها مدرسه نیان به خاطر سرما، تو خونه آنلاین درس بخونن. آنلاین خوندنشون هم اینه. الان برق رفته 9 صبح تا ساعت 11 برق دیگه نداریم. چه آنلاینی درس بخونن؟ اینترنت ندارن، برق ندارن، سوخت ندارن، انرژی ندارن. خدا ازتون نگذره. مرگ به خامنه‌ای. خبرنگارمون اردوان روزبه از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. اردوان، یه تصویر به ما بده دقیقاً تو ایران چه اتفاقی داره میفته؟ به طور مشخص میتونم بگم که اون چیزی که الان داره اتفاق میفته میتونه هر چیزی محسوب بشه الا پیدا کردن راه حل و یا انجام یک راهکار درست و مناسب برای حل مسئله قطعی برق. یادمون باشه اصلا این مسئله تازه‌ای نیست. سالهای ساله که جمهوری اسلامی و اشکال مختلف ضعف سیستماتیک، فرسوده بودن سیستم زیرساخت، متأسفانه عدم سرمایه‌گذاری درست در انرژی‌های قابل بازگشت و چیزهای از این دست که جهان امروز به جای استفاده از نفت گاز و چیزهای از این دست سالهاست رو به اونها آوردن و در عمل با مشکلات عدیده‌ای که امروز مردم ایران هر روز با اون دارن دست و پنجه نرم میکنن و به قول یک کاربر در واقع جامعه مجازی 400 قطع برق دیگه یک زندگی لاکچری یا یک زندگی خیلی شاهانه محسوب میشه. همه اینها ناشی از اون سیستم سازی غلطی هستش که جمهوری اسلامی آغاز کرده و حالا هر سال با بحران بزرگتری مواجه میشه. پیش از این
بارها کارشناسان در این زمینه هشدار داده بودند که عدم توجه و در واقع زیرساخت بنا کردن زیرساخت اصولی در ارتباط با سوخت و در ارتباط با برق میتونه منتهی به یک فاجعه در ایران بشه و همونجور که دارید میبینید چنین اتفاقی افتاده. دو سمت مهم این قصه داره. در حال حاضر وزرای نفت و نیرو به جای اینکه راهکارها رو مطرح بکنن در واقع همدیگر رو متهم میکنن و توبیخ میکنن به حدی که فاطمه مهاجرانی سخنگوی دولت پزشکیان میگه توپ رو به زمین هم پاس ندین و در واقع تلاشی بشه برای اینکه مسئله حل بشه. کارم متأسفانه بدتر از این داره پیش میره به دلیل اینکه بخشی از این چیزی که ما الان میدونیم فقط بخشی میدونیم، به دلیل اینکه یادتون باشه زیر مجموعه وزارت دفاع، زیر مجموعه سپاه و گروه‌های در واقع سازمان‌های امنیتی و اطلاعاتی به هیچ وجه اطلاعاتی از نحوه استفاده براشون وجود نداره. بعضی از کارشناسان بر این باورن که هنوز اونها در حال ماینر کردن یا در واقع تهیه بیت کوین یا ارزهای رمز ارزها هستن که برق بسیار زیادی مصرف میکنه. ما به ازای هر ماینر، یعنی هر یک یونیتی که گذاشته میشه، به اندازه مصرف 10 خانواده استفاده میکنه. ما اطلاعاتی از اونها نداریم هنوز، ولی ما حالا میدونیم که مصرف گاز در حال حاضر در کشور روزانه 681 میلیون متر مکعب شده و از طرف دیگه میدونیم که نیروگاه‌های برق تاکنون تا این لحظه که حرف میزنیم 832 میلیون کسری موجودی دارن. به همین دلیل در شرایط این چنینی بزرگترین مسئله هستش که به اندازه کافی سوخت به نیروگاه‌ها نمیرسه و از طرفی هم سوخت مایع که وظیفه تهیه اون از طرف وزارت نفت هستش انجام نمیشه. معادل 40 میلیون لیتر در روز نیاز به نفت کوره بوده، 24 میلیون بیشتر وارد نمیشه. این به معنی هستش که حالا این وضعیت ادامه داره و در عمل هیچ راهکار اصولی وجود نداره، چون زیرساختی توسط جمهوری اسلامی ساخته نشده. درست در زمانی که این زیرساخت‌ها پول‌های نفت‌ها برای زیرساخت‌ها باید تولید و مصرف می‌شده، به هر حال خرج موشک‌ها در حزب الله، سوریه و عراق شده. ممنونم. اردوان روزبه از استودیوی ما در واشنگتن. سیامک جوادی، مدرس و پژوهشگر اقتصاد مالی در دانشگاه تگزاس هم به ما پیوسته. آقای جوادی، آیا در کوتاه مدت راه گریزی از این بحران انرژی فعلی وجود داره برای تهران؟ درود بر شما. کوتاه مدت که به هیچ وجه، حتی تو میان مدت هم راه حلی وجود نداره. همینجور که همکار محترمتون گفتن، این مسئله بحران انرژی، یا بهتره بگم ابر بحران انرژی، واقعا این چیز جدیدی نیست. خیلی وقت که همه ناظران انرژی ایران و ناظران اقتصادی ایران دارن راجع به این مسئله هشدار میدن. این واقعا برمیگرده به مدیریت انرژی در ساختار جمهوری اسلامی. هیچ راه حل کوتاه مدت و میان مدتی من واقعا نمیبینم، مگر اینکه فقط بتونن با توجه به منابع ارزی که دارن که اونم محدوده بتونن سوخت وارد کنن، که اونم حالا واقعا معلوم نیست تا چه حد بتونه مشکلاتشون رو حل بکنه و رفع رجوع کنه. الان بیشتر نوع برخوردشون با این بحران اینه که به صورت روزانه رفع رجوع میکنن، وگرنه راه حلی واقعا وجود نداره. الان ببینید زیرساخت‌ها بیشتر از نیم قرنه که هیچ سرمایه گذاری روش انجام نشده. راندمان تمام این زیرساخت‌ها خیلی پایینه. این قضیه فقط تازه مربوط به مثلا صنعت برق و حالا گاز نمیشه، حتی تو مثلا خودروسازیمون ما همین مسئله رو داریم که راندمان خودروها تو ایران در بهترین حالت 68% بیشتر از استانداردهای جهانیه. به طور میانگین تقریبا 2 برابر میزان مصرف سوختشون. حالا در رابطه با ساخت و ساز هم همینه. این کدهای ساخت و ساز تو ایران مطابق استانداردهای جهانی نیست و باعث میشه اتلاف انرژی داشته باشیم. نتیجهش میشه یه همچین بحرانی که الان ما باهاش مواجهیم. چقدر فکر میکنید که این تنشی که الان با غرب همینطور داره بیشتر و بیشتر میشه و به خصوص به نظر میرسه مذاکره با آمریکا رو هم منتفی میدونن، میتونه وضعیت رو سخت‌تر بکنه، به خصوص اگر آمریکا بخواد صادرات نفت ایران رو جدی‌تر مانعش بشه؟
ببینید بذارید برای درک بهتر این قضیه اینکه پیش زمینه اینکه این اتفاقات تو چه به قول معروف پیش زمینه‌ای داره رخ میده رو یکم بررسی بکنیم. اول اینکه این قضیه جدید نیست، سالهاست داره اتفاق میفته. ما بهش میگیم slow moving crisis، یعنی یک بحران آهسته و پیوسته در حال حرکت بوده. نکته دوم اینه که آقای ترامپ الان واقعا مثلا 2 هفته است اومده رو کار. تمام اینا داره موقعی اتفاق میفته که تو دوره بایدن 200 میلیارد دلار درآمد ارزی از محل فروش نفت داشتن. دلار شده 90 تومن. حالا شما اجازه بدین این دلار 90 تومانی رو قیمت‌ها بشینه وضع خیلی بدتر از این میشه. ببینید به عقیده من با توجه به اینکه منابع ارزی الان محدوده، دوره قبلی ترامپ وارد فشار حداکثری شدیم موقعی که جمهوری اسلامی به اندازه الان ضعیف بود و همینطور خزانه ارزیمون تقریبا دور و بر 120 میلیارد دلار ذخیره داشت. الان در حالتی داریم میایم که هم ترامپ قوی تره، هم جمهوری اسلامی به مراتب ضعیف‌تره، هم ذخیره ارزیمون تقریبا دور و بر 30 میلیارد دلاره که حتی کفایت بیشتر از 4 ماه واردات اقلام اساسی رو نخواهد داشت. از موقعی که ترامپ برنده انتخابات شده، چین به طور مستمر خرید نفتش رو از ایران داره کاهش میده. خب طبیعتاً وقتی که ما فروش نفتمون تو ایران بیاد زیر 500,000 بشکه که چیز عجیبی نیست، خب ما شاهد خواهیم بود که یک کسری بودجه خیلی شدید خواهیم داشت، یک تورم بالا خواهیم داشت. این خاموشی‌های گسترده‌ای که دارن میدن خودش به خودی خود یه شوک تورمی به عرضه، به خاطر شوکی که به عرضه میده باعث میشه که ما یک موج تورمی داشته باشیم. ترکیب همه اینا با همدیگه تو 3-4 ماه آینده واقعا مثل یک سونامیه که جمهوری اسلامی باید باهاش مواجه بشه. اصلا آینده جالبی رو من نمیبینم. به عقیده من واقعا وارد یک بحران دیگه نمیشه گفت. این الان واقعا تو فاز فاجعه ایم الان، یعنی فروپاشی اقتصادی. حالا درست تعریف آکادمیک به اون معنی نداره، ولی شاخصایی که ما داریم بهش نگاه میکنیم واقعا نشون میده کنترل اوضاع به معنی واقعی کلمه داره از دستشون خارج میشه. دیگه به نقطه‌ای رسیدی که قابل انکار نیست به عقیده من. ممنونم از شما. سیامک جوادی، مدرس و پژوهشگر اقتصاد مالی در دانشگاه تگزاس. مریم مقدم و بهتاش سناییف ها کارگردانان فیلم کیک محبوب من به شعبه 26 دادگاه انقلاب تهران احضار شدند. این 2 کارگردان قرار 11 اسفند با اتهام‌هایی از جمله تبلیغ علیه نظام و تهیه، تولید و تکثیر فیلم با محتوای مبتذل محاکمه بشن. بر اساس کیفرخواست صادر شده، اتهامات دیگری مثل جریحه دار کردن عفت عمومی و نمایش فیلم بدون مجوز هم به این 2 سینماگر وارد شده. کیک محبوب من که با استقبال جهانی روبرو شده بدون اخذ مجوز رسمی ساخته شده و در اون زنان بازیگر بدون حجاب اجباری حضور دارند. بیتا ملکوتی، روزنامه‌نگار از واشنگتن به ما پیوسته. خانم ملکوتی، این تنها فیلم هم نیست دیگه. الان فیلم‌های زیادی به صورت زیرزمینی با استانداردهای خیلی بالا در داخل ایران دارن ساخته میشن. نمونهش همین کیک محبوب من، نمونه دیگرش دانه انجیر معابد و بسیاری از فیلم‌های دیگر. چقدر برخوردهای این چنینی واقعا به نظرتون میتونه تاثیر بذاره روی زمین برای کارهای اینطوری؟ ببینید، همونطور که تا الان این همه تهدید و این همه دادگاهی کردن و این همه حکم دادن تأثیری نداشته، از این به بعد هم نخواهد داشت. جریان فیلم مستقل در ایران خیلی پرقدرت آغاز شد و داره به حیاتش ادامه میده و سینماگرانی هستن که دیگه نمیخوان تن به سانسور بدن، نمیخوان تن به مجوز ارشاد بدن و فیلم های خودشون رو بدون مجوز و بدون اجازه از ارشاد میسازن و خیلی هم موفق بودن. الان یکی از دلایلی که همین فیلم و سازندگانش انقدر اومدن توی در حقیقت زیر ذره‌بین جمهوری اسلامی هست که این فیلم خیلی موفق بوده. این فیلم هم جوایزی گرفته، همین که در لیست 50 فیلم برتر نشریه گاردین بوده که رتبه 2 رو در اون لیست گرفته که 50 فیلم برتر در سال 2024 جزو اونها بوده. در کشورهای زیادی اکران داشته، در اروپا، در سوئد، در ایتالیا، در فرانسه و خیلی اکران‌های موفقی داشته. خیلی این فیلم دیده شده، نقدهای بسیار موفقی روش نوشته شده، خیلی ازش استقبال شده و خب این خیلی گرون تموم شده برای اینها.
اینها الان ما با یک سینمای دولتی روبرو هستیم که واقعا بخش کمدیش که واقعا مبتذله و حالا این اشاره فحش و اینا که میگن اصلا مربوط به اون فیلم ها باید گفت و اصلا سینمای اجتماعی در حقیقت نفسهای آخر رو داره میکشه و خیلی ناموفق بوده. جشنواره هایی که جشنواره های معتبر دنیا الان شما میبینید که اصلا از سینمای دولتی و سینمای مجوزدار فیلم نمیگیرن و فیلم هایی هم که مطرح میشن در فستیوال هایی مثل کن، برلین، فیلم هایی هستن که بدون مجوز در ایران ساخته شدن و آخریش هم همین نمونه دانه انجیر معابد هست که هم توی گلدن گلوب کاندید بود و الان در اسکار کاندید شده. ببینید این فیلم یه موضوع خیلی انسانی و خیلی ساده داره و اینکه داره یک زندگی ساده و واقعی ایرانی ها رو نشون میده. دقیقاً چیزی که جمهوری اسلامی الان 45 ساله میخواد بگه نه اینطور نیست و انکار بکنه، اما داره میگه که این داستان این فیلم هست که یک زوج مسن هستند که دنبال یک زندگی خیلی عادی هستن، دنبال رویاها و آرزوهاشون هستن، نمیخوان تنها باشن، میخوان برقصن، میخوان مشروب بخورن، توی خونه حجابی ندارن. این در حقیقت بازیگر زن خب مثل اکثر خانم هایی که ایرانی که در داخل خونهشون اصلا حجاب ندارن و حتی الان خارج از خونه هم دیگه حجابی ندارن و اصلا پایبند برای ایجاد رابطهشون پایبند این نیستن، پایبند این قوانین اسلامی و شرعی و اینها هم نیستن. یک رابطه انسانی خیلی ساده است که سالهاست در ایران و در همه جهان جریان داره. اما حالا که این فیلم به ساخته شده و در جهان دیده شده، جهانی شده، خب خیلی برای اینها گرون تموم شده و متاسفانه این زوج شریف مریم مقدم و بهداشت سنایی ها، این هنرمندانی که واقعا احساس مسئولیت میکنن که دروغ نگن دیگه و حقیقت رو بگن، الان مدت هاست که درگیر دادگاه هستن، درگیر بازجویی هستن، تهدید مامورین امنیتی هستن، پاسپورت اونا ضبط شده، ممنوع خروج شدن و اصلا امکان رفتن به خارج از ایران هم ندارن. وقتی که فیلمشون در کشورهای مختلف اروپایی اکران شد، در هیچ کدوم از اونها نتونستن اینها شرکت بکنن و واقعا تأسف برانگیزه. ولی خب این تهدیدها همطور که گفتم تأثیری نخواهد داشت. خیلی پرقدرت سینمای مستقل ایران، خیلی حرفها برای گفتن داره. تمام داستانهایی که تا قبل از این سانسور می‌شده و اجازه گفتن نداره که خیلی زیاده تعدادشون، اینها یا ساخته شدن یا قراره که ساخته بشن. ممنونم از شما. بیتا ملکوتی، روزنامه‌نگار از واشنگتن با ما. کنگره آمریکا رسیدگی به سازمان کارآمدی دولت دوج رو شروع کرده. دیشب هم رئیس جمهوری آمریکا با دفاع از ایلان ماسک فرمان تازه‌ای برای کاهش شدید کارکنان دولت صادر کرد. ایلان ماسک دیشب در حضور ترامپ گفت دولت آمریکا بدون کاهش هزینه‌ها ورشکسته میشه. امروز اما بعضی از اعضای دموکرات کنگره از اقدامات ماسک به شدت انتقاد کردند. And they're also going to address the deficit. So we've got a $2 trillion deficit. می‌خواهیم کسری بودجه را برطرف کنیم. ما $2 تریلیون کسری بودجه داریم و اگه کاری براش انجام ندیم کشور به سوی ورشکستگی میره. واقعا تکان دهنده است که سود سالانه بدهی‌های ملی بیشتر از میزان فعلی کل بودجه وزارت دفاعه. از طرف دیگه ما پول زیادی برای بخش دفاعی خرج می‌کنیم، اما اگه این روند ادامه پیدا کنه اساساً کشور رو ورشکست می‌کنیم. کاهش هزینه‌های دولت فدرال یه انتخاب نیست بلکه یک ضرورته. اکثریت مردم به رئیس جمهور ترامپ رأی دادن. ما مجلس رو بردیم، در کنگره پیروز شدیم. مردم به اصلاحات اساسی دولت رأی دادن. در این شکی نیست. این تو کمپین بود. رئیس جمهور در هر گرد همایی دربارش حرف میزد. خیلی وقتا این اتفاق نمیافته، اما در این دوره ریاست جمهوری مردم چیزی که به خاطرش رأی دادن رو به دست میارن و دموکراسی یعنی همین. They don't get what they voted for, but in this presidency they are going to get what they voted for, and that's what democracy is all about. ساعت پیش رابرت گارسیا عضو دموکرات مجلس نمایندگان آمریکا با انتقاد از عملکرد سازمان کارآمدی دولت گفته ماسک تلاش میکنه قدرت بیشتری با کمک رئیس جمهوری و بعضی اعضای جمهوری‌خواه کنگره به دست بیاره و دولت رو نابود کنه.
باید بگیم که در کمیته جهانی چه اتفاقی داره میفته. اینجا بحث همکاری با پولدارترین مرد جهان نیست. در واقع این کمیته میخواد توانمند کنه پولدارترین مرد جهان رو که همه این افراد رو تحت عنوان صرفه‌جویی ضعیف کنن و بعد پولش رو خودشون بگیرن، شرکت‌هاشون به جیب بزنن و دوستان میلیاردرشون به جیب بزنن. این اتفاقی که داره میفته در کشور ما و بعد این رو ذکر کنیم. این رو هم به خاطر داشته باشیم که داره پرسنل دوج رو که تخصص ندارن به همه این آژانس ها و دپارتمان های دولتی میفرسته. در بعضی موارد حتی تینیجر هستن اعضای این تیم او، هیچ تجربه‌ای ندارن، هیچ تخصصی ندارن و میخوان که پول شما رو. آرش علایی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. آرش، خیلی هم شاید جای تعجب نداشته باشه کسی بخواد چنین اقدام انقلابی بکنه، بخواد اینقدر بخش‌های مختلف دولت رو قلقم بکنه و بعد بدون واکنش باشه. فکر می‌کنم خود آقای ماسک هم احتمالاً میدونسته که وارد چه بازی پرماجرایی داره میشه. و حالا ماسک هنوز نرفته سراغ اون بخشایی از دولت فدرال که مثلا محبوب هست، مثلا مثل مدیکر، مدیکیت، هنوز نرفته اونجاها. هنوز نرفته سراغ سازمان‌های مثل پنتاگون که 900 میلیارد دلار بودجه میگیرن و یه جوری خط قرمز همین جمهوری خواه هم حساب میشن. فعلا ایشون رفته سراغ یه سری پروژه ها و یه سری وزارتخونه هایی که بیشترشون توسط دموکرات ها اداره میشن و افرادی هم که با برخی از مطبوعات مثل پولیتیکو صحبت کردن، در کاخ سفیدن، نخواستن هویتشون فاش بشه. میگن خیلی از این پروژه هایی که الان فعلا آقای ایلان ماسک رفته سراغش، اینا بهش میگن لو هنگینگ فروت، یعنی اون میوه هایی است که اصلا خود شاخه درخت انقدر خم شده خیلی راحت میشه چیدشون. در یک کشوری مثل آمریکا که الان امسال سررسید بهره بانکیش میشه 952 میلیارد دلار، 952 میلیارد دلار در حالی که بودجه دفاعی 900 میلیارد دلاره. برای 900 میلیارد دلار مردم آمریکا یک ارتشی میگیرند که در دنیا بی‌نظیره. برای 952 میلیارد دلار هیچی نخواهند گرفت، فقط بهره خواهد بود و در عرض 10 سال طبق پیشبینی کنگره بهره بانکی میرسه به سالی 1.8 تریلیون دلار. امروز در این کمیته که برگزار شد، خب اولا خانم مارجری تیلر گرین رئیسش بود که خودش یکی از جنجالی ترین شخصیت‌های جمهوری خواهان است. امروز خیلی ملایم بود خانم مارجری تیلر گرین و آتشبازی و سر و صداهای بسیار زیاد توسط دموکرات‌ها بود. دقیقاً داستان چرخیده بود و 180 درجه تغییر کرده بود و دموکرات‌ها بیشتر از فرصت‌هاشون در این کمیته استفاده کردن حملات شخصی بکنن به ایلان ماسک. کمتر صحبت کردن راجع به این که کدوم یک از بخش‌های دولت فدرال اونو میخوان هزینه‌شو بالاخره بیارن پایین، به خاطر که این 952 میلیارد دلار رو یکی باید بالاخره پرداخت بکنن. و بخشی از این سوال‌هایی که جمهوری خواهان می‌پرسیدن از شهودی بود که دعوت کرده بودن که اینها متخصص بودن در زمینه فساد دولتی. به بخش‌هایی از سوال‌های جمهوری خواهان از یکی از این شهود گوش کنید. ببینید، البته بگم اکثر کارکنان دولت ما افراد شریف و درستکاری هستند، اما موارد دیگری هستند که اینطور نیست و باید که از تکنولوژی استفاده کنیم برای به دام انداختن اینها. در موردی بوده که در یک کشور غربی 50 میلیون دلار رو در ظرف 4 ماه خرج کردن. باید که اینها رو نظارت کنیم. آقای کلاود، اینها فقط به صورت انفرادی عمل نمی کنن، اینها گروه های سازمان یافته تبهکاری هستند. آخرین نظرسنجی ها نشون میده نزدیک 68% مردم آمریکا موافقن با اینکه دولت فدرال کوچکتر بشه و کاراییش بیشتر هم بشه. روز گذشته هم آقای ایلان ماسک رفت به اتاق بیضی، آقای ترامپ هم اونجا بود. ایشون داشت راجع به چیزهایی صحبت میکرد در دولت فدرال که الان دارد اتفاق میافتد. مثلا گفت الان هنوز دولت فدرال به افرادی داره سوشال سکیوریتی پرداخت میکنه که 150 سالشونه. آقای ماسک گفت کی میشناسه اینجا کسی 150 ساله باشه؟ اگه کسی 150 سالش هست و زنده است، بعد اسمشو بذارن تو کتاب رکوردهای گینز و این نشون دهنده این است که چقدر تو دولت فدرال پرداختایی انجام میشود که اصلا دولت
فدرال خودش هیچ گونه نمیتونه اونها مشخص بکنه. فعلا الان دموکرات‌ها از این فرصت استفاده کردن برای حملات سیاسی، ولی فعلا باید دید تا کجا میتونن این حملات سیاسی رو ادامه بدن. ممنونم. آرش علایی در کنگره آمریکا. امید معماریان روزنامه‌نگار از دیترویت هم به ما پیوسته. آقای معماریان، کاری که آقای ماسک و سازمان زیر مدیریت او داره انجام میده، میشه حدس زد که خب بالاخره کار بسیار نامحبوبی برای به خصوص کسانی است که در این سازمان‌های دولتی کار میکنن، ولی به نظر میرسه با توجه به فربه شدن دولت فدرال بالاخره یه نفری یه موقعی باید دست به چنین کاری میزد. ببینید همینطور هست. مسئله اصلی این هستش که دولت آمریکا دولت فربهی هستش و با کسری بودجه مواجه هست. یعنی واقعا کسری بودجهش انقدر زیاد هستش که اگر که در طی همین امسال و سالهای دیگه اقدام نکنه شده تا 10 سال دیگه واقعا حقوق بازنشستگی برای افراد وجود نداشته باشه و بیمه افراد رو کاملا ببره در طی 10-15 سال آینده. بنابراین برای همین هست که بسیار یعنی اکثریت مردم موافق این هستن که دولت با کسری بودجه خودش برخورد بکنه، یعنی سیاست انقباضی داشته باشه در خصوص بودجه و اینها و مخارجش رو پایین بیاره و در مجموع تو با بودجهش با بالانس بکنه و بدیهای کشور رو بپردازه و به هر حال آینده کشور رو خطر نندازه. این سوال درست هستش. مسئله این هستش که این پول از کجا باید اوورد و از کجا باید خرج کرد، چجوری باید این بودجه رو متوازن کرد و اینها. یه قسمتی از آمریکا میگن که به هر حال بعد اینو بدون مالیات ما نمیتونیم کار انجامش بدیم، بعد مالیات بگیریم و اجازه ندیم که فشار بیاد به مثلا کسایی که بالاتر 65 سال هستن، کسایی که فقیر هستن و اقشار کم درآمد. یه قسمت دیگه میگن که مثلا خب باید هم سایز اون اندازه دولت کاهش داد، همین که به هر حال بسیاری از خرجایی که میکنه دولت رو بیاریم پایین. حالا بعد دید در این زمینه چه اتفاقی خواهد افتاد. تو الان ما واقعا میزان برنامه‌هایی که قطع شده از دولت و اینها یعنی رقم‌های بزرگی نیست. 60 میلیارد و 70 میلیارد و 20 میلیارد و 10 میلیارد رقم‌های بزرگ نیست. بعد دید که واقعا آقای ماسک در طی هفته‌های آینده، ماه‌های آینده به کجاست یعنی سر خواهد زد و این چارچوب کاستن از هزینه‌های دولتیش در واقع چجوری خواهد بود. چون الان تا همین الان مجموعه این هزینه‌ها که کم کردن واقعا در اون خیلی اصلا به هیچ نحوی نزدیک به اون 2 تریلیون دلاری که گفتن نمیشه. باید حتما من از سراغ بودجه وزارت دفاع که بیشتر از 800 میلیارد دلار هست و بر بخش‌های دیگه که بریم که به هر حال چقدر تاثیرگذار خواهد بود. یک مشکلی که به نظر میرسه خیلی هم جدی است و آقای ماسک داره اینه که خیلی هم میگن او خودش تضاد منافع داره، برای اینکه بسیاری از شرکت‌های او قراردادهای دولتی دارن از جمله اسپیس ایکس و بعد بعضی از شرکت‌های دیگری که رقیب او هستن هم قراردادهای دولتی دارن. چطور میتونه تضمین بکنه که این تضاد منافع در تصمیمات او نقش بازی نمیکنه؟ خب این سوال بسیار بزرگی است. دوباره تاکید بکنم که سوالی که آقای ماسک میخواد بهش جواب بده دغدغه بسیاری در آمریکا هست، چه دموکرات چه جمهوری خواه، مردم عادی، بازنشسته، کسایی که نگران آیندهشون هستن. این سوال خیلی هست، ولی اینکه چه کسی این کارو میتونه بکنه این سوال هست. چه جوری میتونه این کارو بکنه این سوال هست. آقای ماسک ثروت بسیار زیادی داره، از این ثروت میتونه برای نفوذ تو حوزه آزادی بیان، تو حوزه دولتی، تو حوزه تاثیرگذاری که به هر حال کسی بهش دسترسی نداره استفاده بکنه. و همونطور که شما گفتین بیشتر از 15 میلیارد دلار برخی از شرکت‌های ایشون از دولت به هر حال وام میگیرن، بودجه میگیرن و به هر حال یک رابطه تنگاتنگی با دولت فدرال داره. در عین حال برخی از این ادارات فدرال که ادارات نظارتی هستن از برخی از شرکت‌های آقای ماسک اینها شکایت کردن و این شکایت ها باز هستش، چه تسلا چه اسپیس ایکس و بقیه. و حضور آقای ماسک در چنین سطح بالایی در نزدیک به رئیس جمهور آمریکا به هر حال سوالات بسیاری ایجاد کرده و اینکه به هر حال پاسخگو نیستن در خصوص نحوه اقداماتشون، اینا به هر حال مشکلاتی میتونه درست بکنه. ممنونم از شما. امید معماریان روزنامه‌نگار از دیترویت با ما. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال دوباره ببینید.